Henry Kissinger. Henry Kissinger. Henry Kissinger. Henry Kissinger. Henry Kissinger has died. هنری کیسینجر متولد آلمان بود. از یهودیایی بودن خانواده‌اش که از آلمان نازی و هیتلر فرار کرده بودن. یه سال قبل از اینکه جنگ جهانی دوم شروع بشه 1938 و کیسینجر در 15 سالگی آمد آمریکا. 46 سالگی شد مشاور امنیت ملی رئیس جمهور. 50 سالگی هم شد وزیر خارجه در دولت نیکسون. 4 سال وزیر خارجه بود، بعد رفت. اما چرا از بین این همه وزیر خارجه‌ای که در دولت‌های مختلف آمریکا آمدن و رفتن، این کیسینجری که انقدر معروفه، این کیسینجری که اسمشو همه بلدن، 98 سالشه الان، ولی باز وقتی یه گوشه دنیا شلوغ میشه یکی از آدمایی که میرن سراغش ازش نظر میپرسن این کیسینجره. الان سرچ کنید اسمشو میبینید درباره جنگ اوکراین حرف میزنه، درباره رابطه چین و آمریکا هر چند وقت یه بار میرن ازش نظر میپرسن، نظر میده، مخصوصا درباره چین که صاحب نظرم حساب میشه. یک کتاب مفصلی هم درباره چین نوشته، ما توی پادکست بی پلاس خلاصش رو هم گفتیم، واقعا هم البته کتاب خوبیه. ولی چرا این آدم که دوران کارش به عنوان مثلا وزیر خارجه اونقدر طولانی نبوده ولی با این حال اینقدر جایگاه مهمی انگار داره؟ این چرا مهمتر میشه وقتی که میبینی که آدم محبوبی هم نیست، آدم خوشنامی هم نیست، در واقع آدمی که مخالفتای شدیدی باهاش هست. یه گروهایی شامل بعضی از روشنفکران مهم مثل کریستوفر هیچنز، اینا اصلا معتقد بودن که و هستن که کیسینجر جنایتکار جنگیه. از اون البته آدمی هم هست که صلح نوبل هم بهش دادن. آدم جنجالیه و البته آدم مهمیه، جنجالی خالی نیست. کارهایی کرده، فکرایی داشته که اینا در شکل دادن به دنیای امروز ما نقش داشتن. تفکرات سیاسی و ژئوپلیتیکش در دوران جنگ سرد نقش مهمی بازی کرده در جاهای مختلف دنیا و مخصوصا در آسیا. قبل از اینکه کاراشو بگیم، ما اینجا یه سری کارهای مهمشو میگیم، یه مقدارم داستان زندگیشو میگیم، ولی اول 2 خط درباره چارچوب کلی فکریش بگیم که چیه، چون مهمه. کیسینجر از آدماییه که خیلی اعتقاد داره و ترویج میکنه رئال پالیتیک رو، رئالیسم کلاسیک. اونم یعنی چی؟ هسته این اعتقاد اینه که منافع ملی کشورهاست که تعیین کننده رابطه کشورها و دینامیک قدرت در جهانه. منافع ملی کشورها، هر کشوری منافع ملی داره که ثابته، عموما هم بر اساس موقعیت جغرافیاییشه و جغرافیایی سیاسیشه و ثابته. در راستای اونها کشورها دارن بازی میکنن در سطح جهانی. حالا جلوتر که خود توضیح بدیم معلوم میشه اهمیت اینطوری دیدن دنیا چیه. اما اول داستان زندگی کیسینجر خیلی کوتاه. گفتیم در 15 سالگی اومد نیویورک با خانواده. پسر خجالتی بود، زیاد حرف نمیزد، شاید واسه همینم لهجه آلمانیش باهاش موند. I was very young when the fascists developed in Germany. الان هم 100 سالشه، تقریبا همچنان لهجه رو داره. خوب درس خوند، رفت دانشگاه خود حسابداری خوند، بعد 1943 وسط جنگ جهانی دوم رفت برای سربازی و رفت در بخش اطلاعات عملیات، اطلاعات نظامی، میلیتاری اینتلیجنس. رفت اونجا و مشغول شد و آلمانی هم که بلد بود، رفت در یک عملیات مهمی علیه ارتش آلمان کار اطلاعاتی کرد در میدان. رشد و ترقی خوبی کرد، در پست‌های ضد جاسوسی و کم کم پست‌های مدیریتی اومد بالا. بعد وقتی که آلمانا رو داشتن شکست میدادن و شهر به شهر میگرفتن آلمانو، این از کسایی بود که مثلا مسئول نازیزدایی یک شهر یا یک ایالت میشد. خودش میگه تجربهش در ارتش خیلی کمکش کرده که قشنگ احساس آمریکایی بودن بکنه، اون احساسه رو بگیره. یادمون البته باشه نظامی نبود و نظامی هم نشد، لباس شخصی بود. در دوران سربازی در جنگ در خدمت کشور جدیدش بود علیه کشور اولش. بعد جنگ تمام شد و رفت هاروارد و علوم سیاسی خوند، لیسانس، فوق لیسانس، دکترا. و یک نکته خیلی جالب برای من اینه که این تفکر سیاسی که داره، این چارچوب نظری که داره و همچنان داره دنیا رو باهاش تحلیل میکنه بعد از 60-70 سال، چیزیه که تو تز دکتراش هم میگن نوشته و پرورش داده. من نخوندم، به نقل از جای دیگه دارم میگم. میگن اونجا از مشروعیت صحبت میکنه، از لجیتیمسی صحبت میکنه درباره کشورها و میگه که چی میشه یک کشوری مشروع میشه، یه سیستمی مشروع میشه؟ وقتی
وقتی مشروع میشه که قدرت‌های بزرگ بپذیرنش که این مشروعه. یعنی چی؟ یعنی اگه یک نظام جدیدی بیاد، یه سیستم جدیدی بیاد و یکی یا چند تا از قدرت‌های بزرگ قبولش نکنن، این نامشروعه، این خطرناکه، انقلابیه. اگر ولی اینا بپذیرنش دیگه اوکیه. این حرف یعنی چی؟ یعنی وقتی هر قدرت‌های بزرگ یه چیزی رو پسندیدن و تایید کردن، قدرت‌های بزرگ یعنی چی؟ یعنی آدم‌های تصمیم گیر در قدرت‌های بزرگ وقتی یه چیزی رو تایید کردن، دیگه اینکه مردم اون کشور چی فکر میکنن مهم نیست. اینکه اخلاقیات چی میگه مهم نیست. اینا بعداً اثرش رو هم در سیاست گذاری و سیاستایی که پیگیری کرد میشه دید. برگردیم به داستان زندگی. درسش تمام شد، بعد مون تو دانشگاه، کار دانشگاهی، کتاب نوشتن، مشاوره به نهادهای دولتی. کتابم زیاد نوشت، درباره سیاست اتمی کتاب نوشت، درباره موازنه قدرت در اروپای بعد از ناپلئون نوشت و بعد کم کم خودش رو نزدیک کرد به قدرت. در 3 دوره انتخابات مشاور سیاست خارجی راکفلر بود. راکفلر نامزد جمهوری خواه بود. 3 دور پشت سر هم آمد تو انتخابات شرکت کرد و باخت. اصلا دور سوم به مرحله نهایی هم نرسید. رقیبش نیکسون بود که نامزد انتخابات بود از حزب جمهوری خواه. کیسینجر هم تو تیم راکفلر بود علیه نیکسون. تو همین دوره علیه نیکسون یه حرف تندی هم زد، گفتش که خطرناکترین آدم بین اینایی که میخوان رئیس جمهور آمریکا بشن نیکسونه. اما همچی که دید نیکسون انتخابات مقدماتی رو برد، تماس گرفت با ستاد نیکسون، گفتش آقا من نظرم عوض شد، هر کاری از دستم بر بیاد حاضرم بکنم که شما انتخابات نهایی رو هم ببری رئیس جمهور آمریکا بشی. و رفت اونجا و واقعا هم کمک کرد و نیکسون هم برنده شد و شد رئیس جمهور آمریکا. نیکسون که رئیس جمهور شد، کیسینجر شد مشاور امنیت ملی رئیس جمهور، یکی از قدرتمندترین آدم‌ها در شکل دادن و فرمان دادن به سیاست خارجی آمریکا. آدمیه که سالهاست داره به این چیزا فکر میکنه، دربارش نظر داره، تحلیل داره، حالا امکان اجرا کردن نظرهاش رو پیدا کرد. ضمن اینکه رابطه‌ش هم با رئیس جمهور خوب در واقع حق مطلب رو ادا نمیکنه، رابطه‌ش خیلی خیلی خوبه، یه طوری که اصلا دیگه اینا وزیر خارجه رو فرستادن صندلی عقب، خودشون دوتایی فرمونو گرفتن و دارن میرن، خیلی چیزا رو واقعا بین هم میبرن و میدوزن و میرن جلو، همدیگه رو تکمیل هم میکردن، عین هم نبودن. کیسینجر اهل کتاب بود، دانشگاهی بود، اینا نیکسون اصلا همچین شخصیت و شهرتی نداشت، تفاوت‌های مهم و برجسته‌ای داشتن، ولی در جاه طلبی، در نقشه کشیدن، در استراتژی چینی، سیاست ورزی جفت و لنگه هم بودن. حالا یه خورده بریم نگاه کنیم ببینیم این چه دورانیه که کیسینجر توش شده مشاور امنیت ملی، چون حالا آدم هر چی که هست و هر چی که بلده و هر کاری که میکنه دوران هم مهمه دیگه. کیسینجر در 1969 شد مشاور امنیت ملی. دنیا در چه حالیه؟ دنیا در جنگ سرده. کدوم فاز جنگ سرد؟ فاز دتانت، تنش زدایی. درباره فازهای جنگ سرد ما تو این ویدیوی جنگ سرد خورده گفتیم. یه فاز دومی داشت جنگ سرد که اون موقع اینا توش بودن. آمریکا و شوروی میگفتن که تنش رو بیاریم پایین. عملاً هم با آمدن همین تیم نیکسون کیسینجر شروع شد. برای اینکه یه وقت کار به جنگ اتمی نکشه، بیایم با هم بیشتر صحبت کنیم مثلا. برای همین هم هست واقعاً که با اینکه در دوران جنگ سرد بود سیاست ورزی کیسینجر، ولی شهرت کیسینجر و میراث کیسینجر خیلی در رابطه با شوروی ازش صحبت نمیشه. اسم کیسینجر ما رو یاد چین میندازه بیشتر و البته ویتنام و جاهای دیگه. حالا ما یکی یکی موضوعات مهم دوران کیسینجر رو بررسی میکنیم، ولی این مهمه که بدونیم چرا با اینکه در دوران جنگ سرد بود، کیسینجر تصویرش ما رو یاد شوروی و رابطه با شوروی نمیندازه. یه تذکرم بدم، ما اینجا کارمون هم کوتاه، هم سطحیه، هم ویکی‌پدیاییه. درباره کیسینجر کتاب زیاده، مستند خوب زیاده، میشه رفت و خوند و دید، بایدم رفت و خوند و دید به نظرم. هم درباره زندگیش، هم درباره نظریه‌های سیاسیش، هم درباره زندگی شخصیش هم یه مدت خیلی جنجالی بود. و ستاره‌های سینما بره و بیاد و مهمونی‌های آنچنانی ولی ما اینجا توی اون قصه ها نمیخوایم بریم. لینک چند تاش تو توضیحات هست، میتونید برید ببینید. ما میخونیم یه خورده وقت بذاریم این آدمه رو بشناسیم، یه طوری که دفعه دیگه وقتی اسمش رو شنیدیم بدونیم که اثری که روی دنیا گذاشته چیه، حداقل چند تا مهماش و چرا معروفه. چیکار میکنیم حالا؟ 3 تا از نقطه‌های مهم کارنامه کیسینجر رو یه کوچولو بهش نگاه میکنیم. اولی بنگلادش یک کشوری که در واقع ما امروز به نام بنگلادش میشناسیمش تا 1971
یه بخشی از پاکستان بود. یعنی 50 ساله که کشوره. خود پاکستان هم البته تا 1947 جزء هند بود. خود هند هم البته تا همون موقع مستعمره انگلستان بود. تاریخ پیچیده‌ای داره اون منطقه. من تقریبا چیز زیادی ازش نمیدونم. کم کم حالا سراغش میریم. اینجا چیزی که برای اون مهمه اینه که در 1971 دولت پاکستان که رئیسش یحیی خان نزدیک هم بود به نیکسون کیسینجر، عملیاتی شروع کرد علیه بنگالی های شرق که معروف شد بعداً به نسل کشی بنگلادش. اینها هم میخواستن مستقل بشن. هند به رهبری ایندیرا گاندی از این استقلال طلبان بنگالی حمایت کرد. نهایتاً هند و پاکستان کارشون به جنگ کشید و آخرش هم پاکستان تسلیم شد و در نتیجهش کشور بنگلادش متولد شد در یک منطقه انقدر متراکم که همچی که کشور شد 7مین کشور پرجمعیت دنیا. ربطش به کیسینجر چیه؟ ربطش اینه که دولت آمریکا اون موقع میترسید که هند بره این غرب پاکستان رو بگیره. اینا میخوان از پاکستان جداشن. حالا اگه هند بره بگیرتش چی میشه؟ هند نزدیک به شوروی، متحد شوروی تقریبا، و اینطوری شوروی نفوذش در منطقه زیاد میشه و نمیخواستن که این اتفاق بیفته. طبیعتا این شد که بدون مصوبه کنگره اینا رفتن از پاکستان حمایت کردن. حتی سلاح فرستادن به پاکستان از مسیر ایران قبل از انقلاب دیگه. هم آمریکا خودش سلاح فرستاد، هم به چین گفت سلاح بفرسته. یکی از مهمترین فصول این جنگ، یکی از مهمترین صحنه‌های این جنگ، یک تلگراف خیلی معروفیه به نام The Blood Telegram. میگن این تندترین پیامیه که در تاریخ وزارت خارجه آمریکا فرستاده شده. یه پیغام داخلی هم هست. از کنسولگری آمریکا در داکا در شرق پاکستان اون روز، بنگلادش امروز، 20 نفر از کارمندان امضاش کردن. با یه لحن تندی میگه که دولت ما، یعنی دولت آمریکا، کوتاهی کرده. ما سرکوب دموکراسی رو محکوم نکردیم، خونریزی رو محکوم نکردیم. این یک ورشکستگی اخلاقیه. اینجا نسل کشی شده و دولت ما تصمیم گرفته خودش رو بزنه به اون راه و از دولت پاکستان حمایت کنه. خیلی تلگراف مهم و تکان دهنده ایه. یه دونه هم نیست، در واقع 2 تاست. یکیش جزئیات هم داره. لحنش در محکوم کردن اقدامات دولت آمریکا یه طوریه واقعا خیال می‌کنی متن نماز جمعه تهرانه، ولی تلگراف داخلی وزارت خارجه آمریکاست و عملاً خطاب به کیسینجر و در محکومیت کیسینجر هم هست. و نکته درس آموز اینه که اینا این تصمیم غیر اخلاقیه رو گرفتن، در واقع محکوم دادگاه اخلاق و وجدان شدن در تاریخ. پشت آدمی که نسل کشی داشت میکرد در اومدن برای اینکه رو زمین برنده بشن، ولی روی زمین هم شکست خوردن. یعنی نهایتاً پاکستان با اون همه کشتار نتونست جنبش استقلال رو سرکوب کنه و بنگلادش مستقل شد. ولی این شد یکی از سیاه‌ترین فصل‌های کارنامه نچندان سفید آقای کیسینجر در 1971. به جز این مسئله ویتنام هم هست. جنگ ویتنام رو البته خب میدونیم نیکسون کیسینجر شروع نکردن. اینا که آمدن به قدرت رسیدن 20 سالی هست که آمریکا تو این جنگ گرفتاره. جنگ ویتنام یکی از اون جاهایی هم هست که جنگ سرد اصلا سرد نیست. یه جنگیه اول برای استقلال از فرانسه استعماری، بعد استالین و مائو میان به حمایت هوچیمین، بعد آمریکا هم میاد پشت فرانسه و این اصلا میشه یکی از جبهه‌های جنگ غرب و شرق در دوران جنگ سرد. خیلی هم جنگ ویتنام روی داخل آمریکا اثر گذاشت. جنگ طولانی و پرتلفاتی شد برای آمریکایی‌ها. از دل اعتراضات اجتماعی یه بخشایی از جامعه به این جنگ یا در کنار این اعتراضات اجتماعی جنبش‌های حقوق مدنی آمریکا جون گرفت. جنبش هیپیا در اومد. یه جای دیگری باید دربارش صحبت کرد واقعا. نکته ولی اینه که وقتی کیسینجر به قدرت رسید دنبال راهی بود برای پایان دادن به جنگ. همونطوری که آمریکا چند وقت بود که دنبال راهی بود برای پایان دادن به جنگ. کیسینجر قبل از اینم که بیاد در دانشگاه هم که بود روی موضوع کار کرده بود. وقتی هم که آمدن مذاکرات صلح پاریس شروع شده بود بین آمریکایی‌ها و ویتنامی‌ها. نیکسون هم تو کمپین انتخاباتیش گفته بود که ما اون مذاکرات رو ادامه میدیم، یعنی راه حل نظامی نه بلکه راه حل دیپلماتیک. جامعه هم دیگه دخالت نظامی آمریکا استقبال نمی‌کرد، کنگره هم حمایت نمی‌کرد. نیکسون هم می‌خواست که جنوب ویتنام رو نگه داره، متحد آمریکا و غرب نگه داره، آتش بس کنن بیان بیرون. اما در خفا نیکسون معتقد بود که باید راه رسوندن تجهیزات و مهمات به نیروهای شمال رو ببندن و برای بستن این راه یه گزینه‌ای که روی میزشون بود و هی جلوتر و جلوتر می آمد این بود که برن کامبوج رو بمباران کنن.
یه فکرش هم نیکسون این بود که من اگه قاطی بازی در بیارم اینا دستو میرن تو. یه استراتژی مدمن رو خیلی قبول داشت. میگفت من بگن آقا این یارو خیلی خیلی قاطیه، یه ضربه ای در میدان من اینطوری به اینا میزنم، در مذاکرات صلح پاریس ازشون امتیاز میگیرم. فکرم نکنین که خب جنگ دیگه، حالا یه بمباران بود، همه دارن همدیگه رو میکشن، این هم یه بمباران بود، اینقدر مخفی بازی، اینقدر فکر نداره، این ماجرا چرا اینقدر بدنامه. نکته اینه که داریم صحبت میکنیم درباره بمب ریختن روی کشوری که اصلا در جنگ نیست. کامبوج کشور بی‌طرف بود و البته نهایتاً هم این کارو کردن بدون اطلاع کنگره. نیکسون دستور بمباران رو داد، کیسینجر هم همراهش بود، موافق شده بود در واقع از خیلی قبلش و بعد از اجراش هم گزارش‌ها هست که هیجان زده بود و راضی. داستان این که اینا چنین عملیاتی رو چطوری مخفی انجام دادن و هدایت کردن و تو گزارش‌ها عملاً قایمش کردن برای خودش واقعاً قصه عجیب غریبیه. 4 سال طول کشید تا توی گزارش‌های رسمی سر و کله این موضوع پیدا شد و نقش کیسینجر نقش کلیدی بود در این بمباران و البته در مذاکرات پاریس هم. نهایتاً هم کیسینجر تونست در ویتنام با طرفین به یه معاهده آتشبسی برسن و همین شد دلیلی که به کیسینجر و به اون طرف ویتنامی مذاکره کننده جایزه صلح نوبل دادن. هرچند اون ویتنامی نپذیرفت چون گفت من نمیخوام اسمم در کنار کیسینجر بیاد. 2 نفر از اعضای کمیته نوبل هم در اعتراض به نوبل گرفتن کیسینجر اعتراض کردند ولی کیسینجر سرشو گرفت بالا و رفت جایزش رو گرفت. اینا 2 تا از کارهای خیلی مهم و مشهور کیسینجر بود. مهمترینش ولی این آخری است، وصل کردن آمریکا به چین. قبلش ولی یه نکته، کیسینجر در خاورمیانه هم رد پاش هست، در جنگ‌های عرب و اسرائیل، در آمریکای لاتین، در اروپا و در ایران توی خاطرات رجال دوران پهلوی هم رد پاش رو میبینیم، توی سیاستگذاری‌ها هم میدونیم که هست. واقعا هم شوخی نیست، طرف حالا اون دوره کارش چی 100 سالشه، الان 70 ساله داره حرف میزنه و مینویسه و کار میکنه و کاراش هم حداقل در دوره خیلی اثرگذار بوده، اگه نگیم بعدن اثر نذاشته مثلا مشاوره‌هاش و حرفاش روی بقیه. خیلی باید خوند و دید و نوشت و شنید تا همه ابعاد کاراش دستمون بیاد، خوب و بد. این فقط خلاصه است و شروعیه برای کنجکاوی بیشتر. برای اینو گفتم که حالا بدونم بقیه چیزاشو داریم ندیده نمیگیریم، فقط میگیم که به این 3-4 تا ما میپردازیم. اما معروف ترین نقطه کارنامه کیسینجر و رابطه با چین. ماجرای چین چیه؟ نیکسون که به قدرت رسید در چین مائو رئیس رابطه چین و آمریکا هم خراب. موضوع اصلی اختلاف هم چیه؟ تایوان. داستان تایوان قبلا گفتیم. خلاصش اینه که در چین جنگ داخلی بود. آمریکا از ملیگراهای حمایت کرد که جنگو به مائو کمونیست باختن، رفتن در یه جزیره به نام تایوان مستقر شدن، گفتن ما دولت در تبعیدیم. آمریکا به حمایتش ادامه داد. مائو همینطوری قدرتمند شد. اینا هم حمایتشون از تایوان بر نداشتن، نیروی نظامی رو اونجا بغل گوش چین نگه داشتن. این شد اولین و بزرگترین مشکل سر راه روابط 2 کشور. به جز این رابطه خراب داخل 2 کشور چه خبره؟ در چین یکی از انقلاب‌های پرهزینه و تلفات مائو در جریان انقلاب فرهنگیه. در آمریکا هم مشکلات داخلی به خاطر جنگ ویتنام در سطح بالایی. 23 سال هم هست که 2 کشور چین و آمریکا با هم رابطه‌شون خصمانه است و نیکسون مصممه که این وضع رو تغییر بده. میاد مأموریت میده به کیسینجر که بره این رابطه رو وصل کنه. واسطه اولی هم پاکستانه. رابطه‌شون با پاکستان خوب بود. نیکسون خودش به رئیس جمهور پاکستان گفت به مائو بگی که نیکسون میخواد ببینتش. ماجرای جذابی هم هست، این کاری بهش نداریم. ولی علت این که چرا نیکسون کیسینجر میخواستن برن به چین نزدیک بشن این بود که میخواستن بین چین و شوروی فاصله بندازن و موفقیت در این پروژه یا حداقل در شروع کردن این پروژه عادی سازی روابط واقعا شد بزرگترین دستاورد نیکسون. و جالبم هست بعضی از محافظه‌کارای آمریکایی امروز در 2022 الان نیکسون رو سرزنش میکنن، میگن این غول شدن چین تقصیر نیکسونه. نیکسون رئیس جمهور جمهوری خواه ها، ولی اینا سرزنشش میکنن، میگن رئیس جمهور بدی بود به خاطر اینکه در چین رو به دنیا باز کرد و ببین چی شد، داره همه ما رو میخوره. اوجش هم وقتی که در 1972 نیکسون رفت چین و مائو رو دید. اولین دیدار رئیس جمهور آمریکا از جمهوری خلق چین خیلی دستاورد بزرگی بود. قبلش طبیعتاً کیسینجر چند بار رفته بود چین مخفی و اینها، ولی اینا همه مقدمه بود برای اون سفر 1 هفتگی که به قول نیکسون دنیا رو تغییر داد. واقعا هم شاید حرف بی ربطی نباشه. دنیای امروز رو که بهش نگاه کنی، این سفر این بازگشایی روابط بود که درهای چین رو به دنیا باز کرد و زمینه ساز باز شدن فضای اقتصادی
چین شد. از اون موقع تا امروز بین رئیس جمهورهای آمریکا فقط کارتره که نرفته چین، بقیه همه میرن چین و اولین نفر نیکسون بود و بر همین این از سفرهای بسیار مهم دیپلماتیک که در طول تاریخ ضرب المثل شده هم. میگن که فقط نیکسونه که میتونه بره چین. چین رفتن آدمی مثل نیکسون میطلبه. برمیگرده به اینکه نیکسون آدم محافظه‌کاری بود، آدم سرسختی بود، کسی به نرمی نشون دادن متهمش نمیتونست بکنه. برای همین only Nixon could go to China، یا میگن it took Nixon to go to China. مفهومیه که خیلی چیزای دیگه هم میشه تصریحش داد. ضرب المثل خوبیه واقعا. این سفر و در واقع این پروژه‌ای که کیسینجر پیش برد برآیند نیروها رو در جنگ سرد عوض کرد. آمریکا و چین در برابر شوروی متحد شدند و تبادلات فرهنگی اقتصادی هم بین چین و آمریکا شروع شد. کتاب چین کیسینجر رو که بخونیم، ما در بی پلاس خلاصش رو گفتیم، میبینیم که کیسینجر چه نگاهی داره به تاریخ چین، از چه زاویه‌ای با چه هدفی دنبال این عادی سازی بود، اصلا در چین دنبال چی بود و امروز هم جالبه که با همون لنز چین رو و روابط آمریکا و چین رو میبینه و تحلیل میکنه و دربارش به آدمای در قدرت مشاوره هم میده. هنری کیسینجر از معروفترین سیاستمداران قرن 20. چند سال پیش از یک تعدادی از تاریخ‌دانا پرسیدن که کیسینجر آدم خوبی بود یا بدی بود. میراث کیسینجر چیه؟ به این مناسبت که یک زندگی‌نامه تازه‌ای ازش منتشر شده بود. زندگی‌نامه به این کلفتی من توی کتابخونه دارم و همش درباره تازه سالهای قبل از به قدرت رسیدنش. اونجا میتونیم نظرهای متفاوت آدم‌هایی رو که مطالعه کردن این آدم رو و کارهاش رو ببینیم. خیلی‌ها در سالهای اخیر میگن که اصلا این همه سر و صدا درباره این آدم بیش از حده. درباره چین ابتکارات بیشتر مال خود نیکسون بود، اعتبارش باید به اون برسه. ضمن اینکه امتیازایی که کیسینجر در چین داد رو میگن خیلی شد تا سالها اصلا به کسی نگفته بود. برای همین مذاکرهش ضعیفتر از اونی بود که مثلا ما فکر میکردیم. میگن تصویری که از کیسینجر هست بیشتر ساخته خودشه. ایده هاش تازه نبود، اوریجینال نبود، روشش تازه نبود، طرز فکرش نو نبود. در قضاوت‌های اخلاقی که عموما نمره منفی میگیره، اما در مفید و مؤثر بودن سیاست‌هاش هم الان از نظر بعضی از اهل فن سوال و شبهه زیاده. مثلا همونی که گفتیم درباره پاکستان و بنگلادش و اینا. ولی حالا من دنبال قضاوت یه خطی و یه پاراگرافی نیستم. همچین قضاوتی خیلی نمیدونم چه فایده‌ای میتونه داشته باشه، به درد کی میخوره یه چنین حکمایی. من بیشتر دوست دارم درباره پروژه ها، درباره ایده ها، درباره اجراشون، درباره اثرشون، درباره اینکه چطوری فکر کردن که این تصمیم رو گرفتن، این چیزا رو بدونم. و این آدم مهمیه به خاطر اینکه ایده های زیادیش اجرا شده و نتیجهش رو بعداً میشه دید. یه سری لینک ها این پایین هست، پیشنهاد میکنم ببینین. این چیزی که ما اینجا گفتیم، این ویدیو فقط واقعا یه مقدمه بود که با کارنامه یکی از معروفترین دیپلمات‌های تاریخ آشنا بشیم، آقای هنری کیسینجر. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.